با درود بینندگان عزیز، شما برنامه خبری رادیو زودی رو مستقیما تماشا دارید. من شالو گلخوج هستم در استودیو همراهتون عزیزان. در 15 دقیقه برنامه امروز 24 میلیون اطراف این موضوعها صحبت خواهیم داشت. آیا شرکت امامعلی رحمان رئیس جمهوری تاجیکستان و الکساندر لوکاشنکو پرزیدنت بلاروس در پرد روز غلبه در مسکو برایشان پیروزی خواهد آورد؟ حاصل فراوان و خریدار کم. ظاهراً کشاورزان ولایت ختلان از سیرحاصلی تربوز امساله قناعتمند نیستند. دارو و کیشت مثلا جفت دیگر چیزا را میکنیم، همون رسخوده که صرفی همون ما گرفتن نتونستیم. و در پی بحث و تنقید زیاد در شبکه‌های اجتماعی، آوازخوان توجیک مهربانی روشن اعتراف کرد که شرکتش در رکلامه بازی بردنوک عملی نادرست بود و از هوادارانش معذرت خواست. و نزد الله توبه کردیم که همچون کمار بوده است و از مخلصان بازم بخشش میپرسم. امروز در میدان سرخ مسکو با شرکت بعضی رهبران کشورها پرد نظامی بخشیده به 75مین سالگرد پیروزی بر فاشیسم برگزار شد. در گشت حربی 15,000 نظامی اشتراک نمودند. در بین آنها 75 افسری تاجیک نیز قدم زدند. امامعلی رحمان پرزیدنت تاجیکستان با هدف شرکت در این گذشت نظامی به مسکو رفت و قرار است 3 روز در آنجا بماند. کیومرسیاتو گزارش می‌دهد. امامعلی رحمان رئیس جمهوری تاجیکستان که در نخستین سفر خارجیش در عهد کرونا ویروس به مسکو رفته است، در پرد یا گذشت نظامی بخشیده به 75 سالگی پیروزی بر فاشیسم اشتراک کرد و در قطار چندی از رهبران کشورها در پهلوی پرزیدنت روسیه ولادیمیر پوتین حضور یافت. گذشت نظامی هر سال 9 می برگزار می شد، اما امسال به دلیل گسترش بیماری کووید 19 به تأخیر افتاد. این معرکه یک هفته پیش از رایدهی برای اصلاح قانونی اساسی روسیه صورت گرفت. بنا به تغییرات نو، مهلت رهبری ولادیمیر پوتین تا سال 2036 دراز خواهد شد. نیروهای مخالفین در روسیه به ضد قبول شدن اصلاح به کنستیتوسیه هستند. رهبران فرانسه و جمهوری چخ و خرواتیا و چین که قبلا برای حضور در پرد اظهار آمادگی نشان دادند، از پرواز به مسکو دست کشیدند. از میان پرزیدنتان دیگر در این مراسم رهبران بلاروس و قزاقستان، قرقیزستان، مالدو و سربستان، تاجیکستان و ازبکستان اشتراک کردند. بعضی از کارشناسان میگویند اشتراک رهبران بلاروس و تاجیکستان در این معرکه با هدف دریافت پشتیبانی روسیه مهم بوده است. قرار است ماه نوامبر امسال در تاجیکستان انتخابات پرزیدنتی برگزار شود. کارزار سیاسی هنوز آغاز نشده است، ولی امامعلی رحمان و پسرش رستم امامعلی از نامزدهای احتمالی تخمین زده می شوند. پدر و پسر درباره اشتراک خود در این انتخابات هنوز چیزی نگفتند. در ماه اوگوست الکساندر لوکاشنکو بار ششم برای دریافت کرسی پرزیدنتی وارد رقابت می شود. شروع کارزار انتخاباتی در بلاروس از معرکه‌های پیشینه فرق دارد. مخالفین به ضد لوکاشنکو تجمع می کنند و تاکنون 10 نفر بازداشت شدند. اما پیش از آن حاصل اول پرد امروزه را ولادیمیر پوتین خواهد دید که محبوبیتش کم شده است و برای دراز کردن قدرتش تا سال 2036 رفراندوم برگزار می کند. گزارش کیومرسیاتو بود. باید گفت پرزیدنت قرقیزستان سورونبای جیمبکوف به پرد نظامی در میدان سرخ راه نیافت، زیرا تشخیص طبیبان معین کرد که 2 عضو هیئت قرقیزستان کرونا ویروسی ناب داشتند. رو می‌آوریم به موضوعهای دیگر. به فرق از میوه امسال پلیس‌های ختلان حاصل فراوان دادند. کشاورزان در جنوب تاجیکستان از سیرحاصلی خوشحالند، ولی میگویند نمیتوانند با قیمت مناسب آن را به بازار برآورند. صادرات به خارج کشور نیست و خریدار نظر به سال گذشته کم بوده است. گزارش آرزوی کریم رو میرزانبی خالقزاد تقدیم می‌کند. حاجی مراد جمعیف از فروش حاصل اول پلیزی خرج امسالی زمین را برآورده است. حاجی مراد در 40 ساتیخ زمین کشتش در ناحیه بلخ 1,500 تربوز فروخته است. 3,000 است. قدر 5,000 شده است. 1,500 بود. اولش 20 روز شد. تقسیم فروختیم. آخرش این دیگه تمام شد. شرکت کشاورزی خوف جماعت دهات کلینین در ناحیه جلال الدین بلخی 10 گکتر زمین دارد.
در 3 گکتر تربوز از تخمی نمودی هلندی کش شده است. کارمندان کرایه اولین حاصل را جمع‌آوری نموده به صاحبکاران می‌سپارند. سفربگ نجمیدینوف با فرق از کشاورزان دیگر مساحت پالیزیش زیاد است. این کشاورز میگوید روز از روز ارزش تربوز در بازار پایان می رود و می تواند به جیبشان ضربه زند. همون صرفی که در همین زراعت دارو و کیشت مثلا جفت دیگر چیزا را میکنیم همون رسخوده و که صرفی همون ما گرفتن نتونستیم. برای همین خیلی بگذار که ارزان هم شود همین دسترخوان دهقان ما دسترخوان مردم ما تیج باشد امان باشد. کشاورزان میگویند که سال گذشته از میان پالیز یک تربوزی که از 10 تا 15 کیلو وزن داشت از 15 تا 20 سامانی از سر زمین میفروختند. حالا نرخ میانه آن 8 سامانی بوده است. کشاورزان مطمئنند که حاصل امسال برای مردم کشور کافی است و محصولات باید به خارج صادر شود. تربوز نسبتاً ارزان‌تر است. 6 تا 8 تا میشد. ختلان از ولایت‌های اگراری و تامین کننده بازارهای کشور به محصولات کشاورزی است. در این ولایت امسال 1153 گکتر پالیزی کش شده است که 90% آن تربوز و خربوزه بوده است. баъди нашри як реклама дар шабакаҳои иҷтимоӣ ки дар он овозхони туҷик меҳрубони равшан муҳоҷирони осиёи марказӣ ба вижа туҷиконеро ки мисли худаш дар русия мебошанд ба ширкат дар бозии бурднок даъват кард, мавриди танқиди шадиди фаъолони шабакаҳои иҷтимоӣ қарор гирифт. мо ҳам дар ин бора гузориш доштем. баъди ин раду бадалҳо меҳрубони равшан мегӯяд ки хатояшро фаҳмидааст. имрӯзо мебинед дар воситаи интернетҳо чӣ гапҳои дурӯғ гуфтанд нисбати ман که فکر کردن مردم که بدی کمکی کردن به من مخلصان عزیزی من دست به لطره زده باشم اما میگه پا دروغ است و لایق هستم که در اونجا یگان پولم ولجت کردگی نیستم من ماشینم موندگی نیستم همین قیقی رکلام بگردن گیرتگی بدم همین هم که با مخلصان من خوشی نامد من همینم از همین دست کشیدم همینم توبه کردم و نزد الله هم توبه کردم که این که همچه قیمور بوده است و از مخلصان بازم بخشش میپرسم و گفتنی هستم که به گپای این هر خیلی شما رو که دروغ میگم باور نکنید. من با شما زنده هستم مخلصان عزیز. тамоми мушкилиҳои меҳрубони равшан аз он оғоз шуд ки ба русия рафт, коронавирус ин кишварро дар карантин қарор дод, ӯ бепул монд ва дар шабакаҳои иҷтимоӣ кӯмак хост. ман аз меҳрубон пурсидам ки сабаби ба русия рафтанаш чӣ буд. ман ростига ҳар мавсим дар моҳи ки дар тоҷикистон сезон намешавад азбаст ки зимистон дар туи маъракаҳо кам аст, аммо меем ба москва меем Россия меем пеши мухлисон ғарибон дар ин ҷо бо маъракаҳо бо консертҳо бо ҳам вомехӯрем таби якдигарро каме хуш мекунем бо мерем. имсол ба ман маълум аст ки карантин аст ҳама дар ин ҷо аст. иншоалло ман хеле рафтам бозам меравам. албатта мо ба тоҷикистон аз хидмо мерем. барои чӣ намерем? ман як мушти хоки тоҷикистона ба ягон ҷо баровар намекунам. шукр мекунем ки мисол дар Россия ҳам ҳастем, кор мекунем, аз ин ҷо пул меоем, аз ҷои маблағ ёфтем, шукр кардан дар кор. ин ношукр кардан дар кор нест. ва тоҷикистон азиза ҳеҷ вақт дар ягон ҷо пастам задан дар кор нест, аз даст додан дар кор нест. зинда бошен. ташаккур ба ҳамаи шумо ва хусусан ба радиои Озодӣ ки моро эҳтиром кардин ва суолҳо ҳам посух гирифтин. ташаккур пеш Аллоҳ ва ҳамаи шумо коргарон. меҳрубони равшан дар суҳбаташ аз он гила кард ки блогерҳо дар шабакаҳои иҷтимоӣ бо истифода аз маъруфият ва таҳқири ӯ барои худ ном месозанд ва пул кор мекунанд. бозам хоҳиш мекунем ки мо тоҷик ҳастем, ҳамдигарро дастгирӣ кунем. аз ин блогерое ки якдигарро ҷанг медозанд, просмотр мекунанд барои худшон, не ки ду каса ҷанг медозанд.
این هم حرام است. این آوازخوان توجیک امیدوار است که با همین بحثش با فعالان اجتماعی به پایان رسیده بلاگرها از تحقیر هموطنان خود دست میکشند. واقعا استفاده شبکه‌های اجتماعی برای برابر کردن حساب‌ها و یا حمله به کسی نه از روی جوانمردی است نه نشان آدمیت. انتظار داریم که به این زودی‌ها صحنه‌ها برای هنرنمایی باز میشوند و مهربانی رفشان با آهنگ‌های نو پدید میآید. و پاندمیای کووید 19 به مثل کشورهای دیگر به بخش سیاحی از جمله آثارخانه‌های تاجیکستان تاثیر گذاشته شماره تماشابینان را به مراتب کمتر کرده است. برای جلب توجه و تشویق بینندگان نوارهای ترغیباتی آثارخانه ملی همکنون در فضای مجازی در چرخش است. مسئولان در صحبت با برادیو صوفی گفتند باوری دارند با دیدن این نوارها سیاحان خارجی بعد پایان یافتن پاندمیای کرونا ویروسی نو حتما به تماشای آثارخانه می‌آیند. تالارهای خالی از تماشابین، نگاره‌ها و راهنماهای منتظر بیننده صحنه زمان پاندمیای کرونا ویروس در آثارخانه ملی تاجیکستان است. مسئولان برای جبران این خالگی سیر مجازی نگاره‌ها و آثار تاریخی آثارخانه ملی را در شبکه‌های اجتماعی به راه برآوردند. شرح نگاره‌ها با 5 زبان تاجیکی، روسی، انگلیسی، چینی و عربی در نوارهای ویدیویی در شبکه‌های اجتماعی نشر و تبلیغ می‌شود. تحلیل این نوارهای وارد گردیده گواهی از آن میدهند که بیشتر مردم در شبکه اجتماعی فیسبوک فعال بوده. هر یک نواری که از جانب آثارخانه ملی تاجیکستان پیشنهاد تماشابینان گردانده می شود کمترینش 80 و بیشترینش که از همه زیاد باشد این 5850 تماشابین را کسب کردند که البته در برابر تماشابینان داخلی تماشابینان خارجی نیز می باشد. هر بخش تاریخی آثارخانه در نوارهای تا 10 دقیقه‌ای شرح و قصه می شود. نگاره‌ها نیز یک پی هم روی نوار می آیند. مسئولان می گویند در زمان پاندمیای کرونا ویروس برای مردم با توجه به آثار تاریخی هم از خارج و هم از داخل کشور امکانی خوبی برای دریافت معلومات و تماشای نگاره‌های آثارخانه ملی تاجیکستان است. ما تماشابین خود را به همین یعنی که با همین تاریخ بوی تاجیکستان یعنی ما نقل می‌نماییم و می‌خواهیم که از همین چیز قفا نمانند و آدمانی که همون توریستانی که می‌خواهند که باز به تاجیکستان آمدن گیرند یعنی که باز همون تاریخ ما رو می‌بینند و باز همون خواهششون زیادتر می‌شود که به دولت ما سفر کنند. سیاحانی که از آثارخانه‌های بزرگ دنیا دیدند تأسیس سیر مجازی نگاره و گنجینه‌های تاریخی را استقبال می‌کنند ولی می‌گویند این اقدام چاره از بیچارگی در زمان پاندمیای کرونا ویروس است. به قول آنها پیشنهاد سیر مجازی حتی در قالب CD امری ضروری برای آثارخانه‌های تاجیکستان است. Например, я в Питере вырос, я там много музеев посетил, Эрмитаж, там, да, русский музей. مثلا من در پیتر بزرگ شدم. در آنجا آثارخانه‌های زیادی را تماشا کردم. آنجا ارمیتاژ است، روسکی موزه هست، سرسکای سلو هست. آنجا سیر مجازی در قالب CD دارند. ولی این جالب نیست. جالب آن است که وقتی زنده با چشمانی خود می‌بینی. از این رو من هر گونه آنلاین نمایش‌ها را دوست نمی‌دارم. Поэтому я не особо любитель онлайн всяких этих. سال گذشته بیشتر از 100,000 نفر آثارخانه ملی تاجیکستان را تماشا کردند. با علت پاندمیای کرونا ویروس در 6 ماه سال جاری کمی بیشتر از 3,000 نفر مهمان آثارخانه ملی تاجیکستان بودند. تماشابینان اصلی خارجی آثارخانه ملی تاجیکستان روس‌ها، چینایی‌ها و آمریکایی‌ها به شمار می‌روند. و بر اثر سوختار دیروزه در نقطه فروشی سوزشواری شیرالی جان در نویه یاوون که باعث به ترکیش ظرفی حامل گاز مایع شد 8 کس زخم‌های سبک برداشتند. تلفات جانی ثبت نشده است. تفصیلات در وبسایت ما گذاشته شده است. برنامه امروز اخبار آزادی را در اینجا به پایان می‌رسانیم. شما تا 24 ساعت آینده امکان دارید خبرهای نو را در وبسایت ما پیدا نکنید. همچنین نوار و گزارش‌های روز در آزادی ویدیو کانال رادیو آزادی در یوتیوب گذاشته می‌شود. صفحه‌های ما در شبکه‌های اجتماعی دسترسی شما هستند و یادتان نرود فردا صبح بر وقت نوید بامدادی تقدیمتان می‌شود. تا برنامه بعدی تنصیحت باشید و خدا